و سپس میگوید مؤلف رحمه الله تعالی فاذا قیل لك، پس اگر بر تو گفته شود ما الاصول الثلاثه التي يجب على الانسان معرفتها، سه اساسی که بر انسان دانستنش واجب است چیست؟ فقل، پس بگو معرفت العبد ربه، شناخت بنده پروردگارش رو، و دینه و دینش رو، و نبیه و پیامبرش رو صلی الله علیه و سلم. فاذا قیل لك گفت، یعنی اگر بر از تو پرسیده شود، صفت مجهول از قیل استفاده شد، یعنی از تو کسی بپرسد، عمومیت رو افاده میکند، هر کس میتواند از تو این سوال رو بکند، سوال مخصوص. ما الاصول ثلاثه، آن اصلهای سگانه چیست؟ کلمه اصل در لغت به معنای بنیاد است، اساس است، پایان است، چیزی است که بر آن دیگر چیزها ساخته می شود. پس اصل دین چنین سگانه است، پایه تمام دین ایمان بر این استوار شده است. پس سبب تأکید این اصول، چون بنده را بعد از مرگ در قبر هنگامی گذاشته می شود پرسیده می شود من ربک، پروردگار تو کیست؟ ما دینک، دین تو چیست؟ و من نبیک، و پیامبر تو کیست؟ سه سوال اساسی بنیاد ایمان و دین انسان: شناخت پروردگار، اعتقاد کردن به اینکه الله آفریدگار است، دهنده، یگانه سزاوار عبادت است. شناخت دین یعنی اسلام را با معنای درستش دانستن و با آن عمل کردن. و شناخت پیامبر صلی الله علیه و آله محمد صلی الله علیه و آله، او صلی الله علیه و آله را همچون آخرین رسول، آخرین پیامبر، آخرین نبی که الله او را با دین حق فرستانید از او پیروی کردن. فرمود مؤلف التي يجب على الانسان معرفتها، آن اصلهای سگانه ای که واجب است بر انسان دانستن آن. کلمه واجب، یجب، واجب حکم شرعی است، یعنی فرض است، حتمی است برای انسان، فرض عین است که با اجرای آن انسان ثواب میگیرد، با ترک آن انسان مورد عقاب و عذاب قرار میگیرد. نه فرض کفایه است، بلکه برای همگان فرض عین است. انسان گفت عموم انسان در بر میگیرد، تمام انسانیت در بر میگیرد. برای مسلمان اجرای آن حتمی است، برای کافر نیز اجرای آن حتمی است. از مؤمن در قبر پرسیده می شود، مؤمن جواب می دهد. از کافر پرسیده می شود، اما کافر جوابی ندارد. فقل معرفت العبد رب و دین و نبی، پس بگو اصل اول شناخت بنده پروردگارش و دینش و پیامبرش رو. پروردگار خود، شناخت معبود بر حق با نامها و صفاتهایی که الله در کتاب قرآن و سنت اثبات کرده است. قبول آن که او خالق و رازق و معبود و مدبر است، تنها تمام عبادات سزاوار او قرار بگیرند. شناخت دین او سبحانه و تعالی، شناخت دین حق که الله با بندگانش فرض گردانید پیروی از این دین را، دین اسلام را. هیچ دین در نزد الله قبول نمی‌گردد مگر دین اسلام. اسلام یعنی اطاعت الله، تسلیم شدن در برابر فرمان او، با امرهایی که فرموده است، با نهی‌هایی که کرده است باز داشتن خود، و ترک چیزهایی که من کرده است، و تسلیم و رضا با محبت و توحید. و شناخت پیامبر صلی الله علیه و سلم وسیله ارتباط ما با الله سبحانه و تعالی. او آخرین رسول است و شریعت او همه ادیان، دینهای پیشین را نسخ منسوخ کرد. با محبت و اطاعت و پیروی از او صلی الله علیه و سلم از شریعت او، پس این شرط حقیقت ایمان است. پس جواب سؤال فرشتگان در قبر برای نجات بنده در قبر آخرت میگردد و انسان نمیتواند بر این سوالها جواب بدهد مگر با دانستن این سه مسئله که دانستن آن حتمی است، چون حقیقتا این اساس دین ماست: شناخت رب و دین و رسول او.